אהלן בן דוד. דבר איתם באנגלית בן דוד, תן להם את האוצר מילים שלך. به نام خداوند نعمت بخشنده رحم‌آور. اهل کتاب مخصوصا یهود هرگز نمیتوانند به شما زیان برسانند جز آزارهای مختصر و اگر با شما پیکار کنند به شما پشت خواهند کرد و شکست میخورند سپس کسی آنها را یاری نمی کند و سست نشوید و غمگین نگردید و شما برترید اگر ایمان داشته باشید مخصوصا یهود هرگز نمیتوانند به شما زیان برسانند و شما برترید. راست گفت خدایی که بلند مرتبه و والا مقام است.